بریم چای آتیشی. اینم از غروب زیبا. من اومدم بیرون توی فضای قشنگ چای آتیشی بخوریم و بچه بازی بکنیم و بریم. اینم از میوه‌ها که ما بذارم داخل آب خنک. البته بعضیشون خراب شده بعد درشون بیارم. اینجا که نشستم چشمه است، یعنی آب شیرین زلال، اصلا با هوای خوب آب شیرینه. اصلا خیلی خوبه. از این بالا کوها و این چیزا میاد، خیلی خوبه. چون حسابی خالی ما نهارمون هم خوردیم. البته قرار نبود در نهار بیایم بیرون، برای همین فقط سیب زمینی این چیزا همراهمون بود دیگه، گذاشتیم تو آتیش رو استفاده کرد خوردیم. جاتون خالی، خیلی هم چسبید. یعنی آدم میاد طبیعت قشنگ روحی از باز میشه. حالا بذارم تو سمت چشمه قشنگ چیخ کنیم. این صندل پاره شد، حاصل این بالا پایین اومدن ها. بهش خیلی یخه. قشنگ از این قشنگ از این آسمون آبی لذت ببریم. واقعا آسمونش آبیه. حالا تو دوربین یه ذره رنگش عوض میشه ولی از نزدیک واقعا قشنگه.
بفرمایید. چای آتیشی واقعا تو دل طبیعت یه مزه دیگه داره. بفرمایید دیگه. ببخشید اگر دسترسی نداریم عوض کردیم. من برم چایمو بخورم، یکم هم به بچه برسم. اگه شو براتون ادامه روز ویدیو میذارم. من بالا پایین از این کوها و این چیزا. این دیگه صندل من پاره شد چون قصد نداشتم بیام تو طبیعت. کفش مناسب نیاوردم، بعد با همون صندلی که بودم دیگه همون پام بود دیگه، رفتم تو آب و این چیزا. کاملش هم پسش باز شده. حالا ببینم درست میشه یا نه. اینم از غروب زیباش. اون آفتاب. اینم از آفتاب که دیگه کم کم داره غروب میشه. خیلی قشنگه. اصلا انگار آسمون شیشه است از تمیزی ها. خواستم برم تو باغا براتون فیلم بگیرم ولی خب دیگه نزدیک غروبه. حالا اگه شد یه روز دیگه براتون فیلم میگیرم. ولی حالا اینم از غروب اینجا. آدم میاد که از شهر دورش آرامش پیدا کنه. بازم این موتور سوار دقیقا جایی که مثلا مردم نشستن کنار آبه، از توی آب دقیقا میرن و میان بی دلیل. یعنی نه سر زمینی میخوان برن نه هیچ چیز دیگه. با موتور قشنگ میان 100 بار جلوت رد میشن و میرن. واقعا از جلوت رد میشن و میرن. کار مثلا فرهنگ اینو داشتن. تو اونایی که دارن دور از جونشون، اونایی که ندارن وقتی مثلا خانواده نشسته جایی که بیش آب حالا مردم نشستن نیاز نیست دم به ثانیه با موتورتون از تو آب رد بشید و بیاین. واقعا این حرکت خیلی رو مخه.